سلام و درود، امیدوارم که حالتون خوب بشه. چند تا از سوالات رو دوباره میخوام بهشون برسیم و این بار کمی عملی تر مسئله و خیلی جلسه مهمیه، پس توصیه میکنم که حتما تا آخر نگاه کنید. زیاد طولانی نیست این جلسه. قبل از هر چیزی من بعضی عزیزان گفته بودن که آقا با هوش مصنوعی نمیشه کاراکتر طراحی کرد. خب بریم همین الان نگاه کنیم. من اینجا رو براشون میارم بالا. همین چت جی پی تی خودمونه. من یک توضیح پرامپت بهش دادم، خب، و گفتم که لطفاً یک کاراکتر سبک کارتونی برای انیمیشن که یه انسان کچله و لباس شوالیه ها تنشه رو از زاویه سرخ دقت داشته باشید به زاویه مناسب انیمیشن زاویه سرخ برام طراحی کن و به صورت سر تا پا. بازم تاکید میکنم از زاویه سرخ، این زاویهش خیلی مهمه. اینو به من تحویل داده. درسته این خب به درد انیمیشن نمیخوره واقعیتشون، دستش حالت جلو اومدن داره و خب خوب نیست و این شمشیرم یه جورایی اضافه است به دستش، ما همچین چیزی رو نخواستیم. این کاراکتر رو که برام ما طراحی کرد هرچند با همینم میشه انیمیشن ساخت، ولی خب بهتره که یکم بهتر روش کار کنیم. این که تمام شد میام یه پرامپت دیگه بهش دادم و تمام اشکالاتی که داشته رو اصلاح کرده باشم برای انیمیشن دستاش کنارش باشه و کمی خشن باشه با قیافش. ببینید یک همچین چیزی من داده، خیلی راحت دیگه اینو من میتونم وارد نرم افزار موهو کنم، باز طراحیش کنم خودم به صورت وکتوری و تموم شد. یعنی بیس کارو به شما داده، همون چیزی که مد نظرتونه بهتون داده. شما امکان داره دوباره پرامپت بهش بدید، چیزای دیگه ازش بخواید، مثلا بگین شالو نداشته باشه، بگید چه میدونم لباس فلزی نداشته باشه، یا اینی که اصلا موهاش فلان شکل باشه، هر چیزی که نیاز داشته باشید رو بهش میگید. ولی کار به اینجا ختم نمیشه، شما چیزای دیگه هم نیاز دارید، مثل حالتهای مختلف دهان، حالتهای مختلف چشم ها، حالتهای مختلف دستا که اینم وقتی باهاش صحبت کنید بهتون تحویل میده. طبیعیه که مقداری خطا داشته باشه، امکان داره مثلا با 10 پرامپت بتونید به اون چیزی که دلتون میخواد برسید. مثلا اینکه طراحی شد بگی خب آقا این خوبه، دوباره همینو براش میفرستی، میگی حالا برای همین کاراکتری که طراحی کردی بیا حالتهای مختلف دست رو برای من طراحی کن. این کارو برات انجام میده. من دیگه بخاطر اینکه وقت ویدیو رو نگیرم این کار رو انجام نمیدم، ولی همین رو پرامپتایی که زده بودم و بهتون نشون دادم و اینا رو به من تحویل داده. این تا اینجای کار. یه سوال دیگه پرسیده بودن از ما، گفته بودن که مثلا این کاراکتر میخواد اشیای مختلفی رو دستش بگیره. خب این کاراکتر رو ما دیگه نیومدیم الان بشینیم از اول طراحی کنیم، چون دیگه وقت گیر بود برای شما و بارها ما طراحی کاراکتر رو انجام دادیم توی قسمت قبلی. این بار اومدیم از کاراکترهای خود موهو استفاده کردیم، کاراکترهایی که توی خود نرم افزاره. چند تا نکته اول راجع به کاراکترهایی که توی نرم افزاره بهتون بگم. بچهای بعضی اومده بودن گفته بودن این کاری که چرخش سر و این چیزا به این روشی که میگید شاید سخته و اصولی نیست. میخوام بهتون بگم خود نرم افزار موهو، خود نرم افزار از همین تکنیک استفاده کرده. از کجا بفهمیم؟ نگاه کنید این استخوان سره و اینجا رو نگاه کنید، اینم استخوانی که باش چرخش انجام میشه. موهو یک همکاری که اینجا کرده اینه که شو لیبل رو فعال نکرده که بدونید نگاه کن اینجا زده هد ترن. من اگه فعالش کنم این رو که به این سمت بچرخونیم، ببخشید من از لایه ها خارج بشم روی اصلی، این رو به این سمت که بچرخونیم سر به این ور، به این سمت که بچرخونیم سر به این ور. ولی موهو روی بدنش زیاد کار نکرده، چون خب خودتون میدونید دیگه برای چرخوندن بدن یه مقدار وقت زیادی میخواد. دلیلش هم اینه دوستان، اگر کارتون خوب در نمیاد مال وقت زیاد نمیذارید. من بارها تاکید کردم برای چرخوندن بدن کاراکتر اینطوری نیست که شما یک جلسه 1-2 ساعته مثل اون ویدیویی که من ضبط میکنم انجام بدید و بهترین نتیجه رو بگیرید. همونجوری که میبینید اونا جلسات آموزشی هن. برای چرخوندن سر کاراکتر شما باید پوینت به پوینت خیلی دقیق عمل کنید، حالتهای مختلف رو داشته باشید و طبق اون به حرکت کنید و تمام اشکالات رو رفع کنید. شاید این کار برای شما برای یک کاراکتر 3-4 روز طول بکشه که یک چیز تمیز و عالی در بیاد. پس این نکات رو دقت کنید بهش. خب حالا من میخوام این رو بررسی کنم ببینم آیا دقیقاً همون چیزی که ما انجام دادیم میریم تو قسمت ویندو اکشن ها رو میاریم اسمش هترن دیگه، هترنش. خب این دقیقاً چون دقیقاً رو لایشیم من هترن یکو میارم، دو تا هترنم داره، یکیش رو این ور یکیش رو این ور. حالا من فکر میکنم اینی که الان روش کلیک کردیم رو به راست باشه. ببخشید فکر میکنم رو به چپه این. آره دقیقاً رو به چپه. اگر بیام روی این یکی هترن اگه اشتباه نکنم رو به راست. آره ببینید این هترن من اگر کمی بیام یه لحظه من این استار رو خاموش کنم و چون یکم مزاحمت ایجاد میکنه، مثلا روی نوز رو حالت دماغ بینی کاراکتر میبینی بینی رو اومده اینجا
پوینت تو پوینت حرکت داده، دقیقا همونطوری که دارید ببینید. اومده مثلا حالت مختلف، ابرو داره، قسمت بالای سر داره، میبینید پوینتش حالا ما میذاشتیم روی 24 48 هر چیزی که دلمون گذاشت 120. 120 خب بهترم است، یه مقدار این مسئله بیشتر طول میکشه این حالت چرخشش. پس فهمیدید که دقیقا همون کاری که ما میکردیم و اینم انجام میده، به همین سادگی. زیاد پیچیده نکنیم کار رو. خب من بیام بیرون از این. و نکته دیگه که میخواستم بهتون بگم، یکی از بچه‌ها پرسیده بود که آقا مثلا ما یه کاراکتری داریم، لیوان دستشه، شمشیر دستشه، چه میدونم هر چیزی دستشه و میخواد اینا عوض بشه تو دستش، چی کار باید کنیم؟ من این کاراکتر رو آوردم، کاراکتر خود نظر ما، گفتم نمیخوام وقت گرفته بشه زیاد. ببینید این حالت دستش رو با این میتونید مدیریت کنید تو این کاراکتر، دست باز و بسته بشه. اینم همون اکشن دیگه، شما میتونید خودتون بشینید مرتب حالت دست و بسته رو باز و هر جفتشو بذارید کنار هم دیگه. موقعی که اینو حرکت میدین حالت دست بسته یا باز بشه طبق اون چیزی که توی رفرنس دارید، پوینت به پوینت حالتش رو تغییر بدید و دقیقاً مثل حرکت سر یا هر جای دیگه. خب من اومدم که یه سری برای شما شکلا رو آوردم. بذارید برم توی لایه‌ای که مربوط به دسته. ببینید این دست جلوه، ما یک دست عقب داریم، این دست عقبه. خب من بذارید ببینم، این دست عقب یه بازو داره، یه دست داره و من روی اینها لایه‌مو میخوام بذارم چیزایی که میخوام. آقا یک شمشیر میارم، نمیخوام الان همچین بشینیم رو جزئیات کار کنیم و خب اصلا اینا وقت الکی گرفتن از خودمون. این شمشیره بیاد آقا مثلا اینجا، مثلا تو دستشه، من نمیخوام گفتم الکی وقت بی خود و هدر بدم بشینم الان تنظیم کنم، میخوام یه چیزی باشه که شما بدونید صرفا. یک چیز دیگه ای که اینجا وجود داره این اسلحه است. خب من هر جفت اینا رو که گذاشتم اسلحه رو فلیپ میکنم میارم اینجا، میگم که اینم اسلحه. درسته آقا؟ بازم تاکید میکنم نمیخوام زیاد وقت الکی هدر بدم. این اومده زیر بدن اینا همه هر جفتش. خب اشکالش رو چطوری باید برطرف کنیم؟ اولا بذاریم من شمشیر یکم بیارم بالاتر، حالا زیاد همچینم بی‌حوصله بازی در نمیاریم. این دوتا باید بیاد روی بادی. خب اتفاقی که افتاد بذارید ببینم چیه، ماسک شد. خب پس وقتی میخوام بیارمش روی بادی، بادی رو جمع میکنم و میارمش روی بادی. اوکی شد، بادی جمع میشه و بعد میاد روی بادی. خب حالا بذارید من یه مقدار اینا رو تنظیم تر کنم. این اسلحه خالیه و یک مقدار چرخش داشته باشه توی دست کاراکترمون و اینجوری اینجا باشه. این اسلحه‌ای که شلیک میکنه نیست، این یه اسلحه دیگه است. این فقط PNGش نماد اسلحه است. خب این از این. میام چیکار میکنم؟ میگم که آقا من دو تا اسلحه دارم، خب دو تا چیز دارم، دو تا شکل دارم. میام اینها رو بونشون میکنم، ریگش رو چیز بایندشون میکنم به این بون، هم این هم این. یعنی چی؟ یعنی اینی که الان اگر این دست حرکت کنه اینا هم باش حرکت میکنن به هر شکلی. خب میبینید به همین سادگی. پس این حرکتش، این هم از اینی که روی جای درست بدن افتاده، یعنی نرفته زیر. خب بریم سراغ چی؟ سراغ این که من میخوام یه لایه‌ای بسازم من که یک بار این اسلحه نشون داده باشه، یک بار شمشیر نشون داده باشه، یک بار اصلا دست خالی باشه. خب میام یک سویچ لایر ایجاد میکنم. خب میذارم گانز اسمشون، مثلا اسلحه ها هر چیزی، احتمالاً وپنز باشه، من نمیدونم، حالا من از لحاظ انگلیسی زیاد انقدرم خوب نیست کارم. میام میذارم تو این. خب ببین همینجا خب یک لایه دیگه ایجاد میکنم و یک لایه خالیه. خب لایه خالیه. خب و اسمشو میذارم خالی است، هر چیزی که دلم بخواد. من وقتی که روی کاراکترم خالی رو استفاده کردم، هیچی دست کاراکترم نیست، کلاشینکوف رو استفاده کنم کلاشینکوف میاد و شمشیر رو استفاده کنم شمشیر میاد. به همین سادگی و روی دست من هم هیچ چیز منفی ایجاد نکرده، به همین سادگی دست داره کار خودش رو انجام میده.
روی حالتهای دیگهش. و اینی که مثلا من اگه بیام و خالی رو انتخاب کنم کاراکترم این حالت عادیشه. اینم پاسخ به پرسش شما عزیزان که در مورد اینی که چطوری بخوام یه اسلحه یا چیزی رو دست کاراکتر بدیم و عوضش کنیم به هر شکلی که دلمون بخواد. اینم از این روش. حالا بعضیا میخوام بگن این اسلحه عوض بشه، مثلا یه دفعه تغییر نکنه. برای مثال میاد چیکار میکنه کاراکتر ما؟ مثلا دستش که میره این پشت، مثلا میره تو جیبش، خب وقتی رفت تو جیبش مثلا اسلحه رو در میاره، تمام شد. بعد دوباره دستش برمیگرده بالا، اوکی شد. دست میره جیب، سویچ میخوره، اسلحه پیدا میشه و دوباره میارش بالا، یا لیوان یا هر چیزی که دلش میخواد. یا اون رو میتونه از روی زمین برداره. رو زمین برداشتن چطوریه؟ اونم توی جلسه براتون ضبط میکنم، بهتون آموزشش رو میدم. لایک و سابسکرایب لطفا فراموش نشه. اگه به ساخت انیمیشن علاقه دارید ما میتونیم بهترین ها رو به شما آموزش بدیم. همین الان ویدیو رو لایک کن، کانال ما رو سابسکرایب کن. خدا نگهدار.